همه عمرم بشینم و همینجوری نگات کنم. امشب درخشش ماه به خاطر عشقمون بیشتر شده و خورشید با چهره پر از لبخند به ما طلوع میکنه. عزیزم، عشقمون همیشه عمرش بلند و پایداره. یادت باشه طلوع خورشید رو با همین دعامون میبینیم. ببینم تو اصلا نخوابیدی؟ گوش کن، رافع میخواد برامون چای بیاره. لطفاً به خاطر قراری که ببین این قراری که گذاشتیم بین ما دوتاست، نمیخوام کس دیگه بدونه. هیچ کس. اینجوری خیلی برای من بد میشه. ببینم به عنوان یه دوست این کارو برام میکنی مگه نه؟ لطفاً. متشکرم.